مسئله 253. توی این مسئله میگه دو تا نیروی F داریم که مقدارش هست 65 پوند. میگه گشتاور این نیروها رو حول نقطه O پیدا بکنید، حول نقطه C پیدا بکنید و حول نقطه D. ابتدا میایم این دو تا نیرو رو تجزیه میکنیم به مؤلفه های افقی و عمودی به این شکل. مؤلفه های عمودی میشه F کوسینوس 20 درجه و مؤلفه افقی میشه F سینوس 20 درجه. اینجا هم به همین ترتیب F سینوس 20 و F کوسینوس 20. خب حالا گشتاور حول نقطه O میخوایم حساب کنیم. 4 تا مؤلفه داریم، یکی این گشتاورها رو حساب میکنیم حول نقطه O. یه دونه از این بالای شروع کنیم، یه دونه F سینوس 20 داریم، F رو هم مقدارش رو داریم 65 پوند، یه دونه 65 سینوس 20 درجه داریم ضرب در فاصلش تا نقطه O که هست 14 تا این عرض از مبدأ ضرب در 14 به اضافه مؤلفه عمودیش F کوسینوس 20 یعنی 65 ضرب در کوسینوس 20 ضرب در فاصلش تا نقطه O که 10 واحد هست ضرب در 10 به اضافه با حالا بیایم سراغ پایینی مؤلفه افقی 65 سینوس 20 درجه ضرب در فاصلش تا نقطه O که عرض از مبدأش باشه مقدارش هست 7 به اضافه 65 کوسینوس 20 درجه ضرب در فاصلش تا نقطه O که هست مقدارش 20. پس ضرب در 20 میتونیم گشتاور رو حول نقطه O حساب کنیم. حسابش کنم 65 ضرب در سینوس 20 ضرب در 14 به اضافه 65 ضرب در کوسینوس 20 ضرب در 10 به eضافه با 65 ضرب در سینوس 20 ضرب در 7 به اضافه 65 ضرب در کوسینوس 20 ضرب در 20. مقدارش میشه 2300 پوند اینچ. خب این مال گشتاور حول نقطه O. اگر بخوایم همین گشتاور رو توی قسمت B گفته همین گشتاور رو حول نقطه C حساب کنیم. نقطه C این نقطه هست. خب یکی یکی میتونیم حسابش کنیم، یعنی نقطه C رو اگر بخوایم حساب بکنیم مؤلفه عمودی با توجه به اینکه توی نقطه منهای 10 قرار داره فاصلش تا نقطه O مقدارش هست 2 واحد. پس بنویسم حول نقطه C مؤلفه عمودی میشه 65 کوسینوس 20 ضرب در خب فاصلش 2 هست منتهاش جهتی که داره به صورت اگر نیروی F کوسینوس رو به این محل وارد بکنیم میبینیم که جهتش حول نقطه C به صورت ساعتگرد هست. پس با دونستن اینکه ساعتگرد هست میتونیم بیایم این قرارداد رو در نظر بگیریم که مثلا ساعتگردها رو مثبت در نظر بگیریم، پاد ساعتگردها رو منفی. البته توی قسمت الف چون همه پاد ساعتگرد بودن همه رو با هم جمع کردیم، ولی در نهایت میدونیم که همه خلاف جهت ساعت هستن. توی قسمت B یا گشتاور حول نقطه C هم میتونیم به همین ترتیب عمل کنیم، یعنی بیایم قرارداد فقط بیایم بگیم که پاد ساعتگردها رو منفی میگیریم و پاد ساعتگردها رو مثبت میگیریم و ساعتگردها رو منفی. این رو اینجوری قرارداد کنیم که مطابق قسمت الف در بیاد. خب حالا نیروی عمودی 2 اینچ فاصله داره و به صورت ساعتگرد میچرخه، پس علامت منفی براش خواهم گذاشت. میذارم 65 کوسینوس 20 درجه منهای 65 کوسینوس 20 درجه ضرب در 2 اینچ. فاصلهش تا اینجا تا این نقطه C 2 هست. خب مؤلفه افقی به صورت پاد ساعتگرد میچرخه، پس مثبت خواهد بود گشتاورش. پس به اضافه با 65 سینوس 20 ضرب در فاصلهش تا نقطه C هم این فاصله است، یه 14 تا بالا داره یه 12 تا پایین میشه 26 تا، پس ضرب در 26. از این طرف مؤلفه افقی گشتاورش حول نقطه C به صورت ساعتگرد هست، یعنی
علامت منفی خواهد داشت. پس می شود F 65 ضرب در سینوس 20 ضرب در فاصلش هم 7 تا پایین محور هست، اینجا 12 تا پایین محور هست، پس اختلافش می شود 5 تا. پس ضرب در 5 و مؤلفه عمودی F کوسینوس به صورت پاد ساعتگرد حول نقطه C میچرخه. پس به اضافه با 65 کوسینوس 20 ضرب در فاصلش تا نقطه C، این فاصله 12 تا این سمت داریم و یه دونه 20 تام این طرف میشه 32 تا. پس ضرب در 32. خب این مقدار رو حساب کنیم. انتظار میره که این مقدار همون 2300 بشه. حساب کنیم مثلا 65 ضرب در کوسینوس 20 ضرب در 2 به اضافه 65 ضرب در سینوس 20 ضرب در 26 منهای 65 ضرب در سینوس 20 ضرب در 5 به اضافه 65 ضرب در کوسینوس 20 ضرب در 32. مقدار این عبارت بله میشه 2300 پوند اینچ. چرا این مقدار باید یکی بشه؟ به خاطر اینکه این دوتا نیروی F با هم یک کوپل میسازن و کوپل حول هر نقطه‌ای حساب بشه مقدارش ثابت. قسمت آخر، قسمت C میگه گشتاور حول نقطه D حساب کنید. بریم حول نقطه D حساب کنیم. M حول نقطه D برابر با، اینجا هم میایم ساعتگرد رو مثبت در نظر میگیریم، پاد ساعتگرد رو مثبت در نظر میگیریم، ساعتگرد رو منفی. دقت کنید بچه‌ها، فقط قرارداده برای اینکه بدونیم در نهایت جواب ما ساعتگرد یا پاد ساعتگرد خواهد بود. خب مؤلفه افقی رو داریم F سینوس 20 یعنی 65 ضرب در سینوس 20 درجه ضرب در، خب فاصلش تا نقطه D این فاصله هست که هست 14 تا، پس ضرب در 14 با علامت مثبت چون پاد ساعتگرده. مؤلفه عمودی رو داریم که میشه به اضافه این هم پاد ساعتگرد میچرخه حول نقطه D به صورت پاد ساعتگرد داره میچرخه، پس به اضافه 65 کوسینوس 20 ضرب در فاصلش تا نقطه D چقدر هست؟ این فاصله 10، این فاصله هم 20، پس میشود C ضرب در C. بیایم سراغ نیروی این طرف. F کوسینوس رو داریم، مؤلفه عمودی که از نقطه D دقیقا میگذره، پس هیچ گشتاوری ایجاد نمیکنه و یه دونه F سینوس داریم که اون هم به صورت پاد ساعتگرد خواهد بود. پس به اضافه 65 سینوس 20 درجه ضرب در فاصلش هم 7 هست مقدارش، پس ضرب در 7. انتظار داریم که این عدد هم 2300 در بیاد. حساب بکنیم. 65 ضرب در سینوس 20 ضرب در 14 به اضافه 65 ضرب در کوسینوس 20 ضرب در C به اضافه 65 ضرب در سینوس 20 ضرب در 7. این مقدار هم می شود 2300 پوند اینچ.